ارزد به هر دو دنیا یک حرف نام مادر، بعد خدا و قرآن باشد مقام مادر. السلام علیکم بیننده های عزیز، تماشابینان عزیز. ما امروز ما در این هوای بارانی در دهه زیبا و خوشمنظره شهر سمرقند در دهه میرانقل مهمان هستیم. برای تبریک کردن آفتابخالک جشن زادروزشان است و خانواده اسدبابا تشریف آوردیم. آن لحظه های خرسندی را همراه شمایان میخواهیم به هم بینیم. با ما باشید و آغاز میکنیم. رفتیم. همه شمایان را به امروزه زادروزی آفتابانه خوش آمدیتان میگوییم. به خانواده اسدبابا قدم های مبارک شما را خیر مقدم میگوییم. من امروز ما فهمیدیم که در این خاندان مادر مهربان، مادر ارزنده و زیبای خاندان امروز آفتابخاله جشن زادروز دارند. یک تا برایشان قصد بزنیم، راه کشیم، پیش آنها تکلیف کنیم. السلام علیکم اسدبابا، آفتابخاله زادروز مبارک. روزی خرسندی را مبارکباد میگوییم. حضور میخواهیم، حضور میپرسیم که ناراحت کردیم، بی‌زاده کردیم شما را. امروز زادروزتان بوده است، روزی خرسندی بوده است. حاضر از نام فرزندان عزیز، از نام جگربندان، از نام سه آن خانواده که همراهی شما هستند، از نام سه پهلوانی که به دنیا آوردید، با وای رساندید، کلام کردید، همراهی اسدبابا با یک مهنت‌های حلال با وای رساندید. آنها گفتند که ما می‌خواهیم برای مادرمان امروز جشن زادروزشان هست، یک تبریک کنیم، سورپریز تیار کنیم برایشان. مادر من آفتابخاله برای من از همه زنی زیباترین روی دنیا هستند. میگویند فرزندان عزیزتان، ما من خیلی 32 سال برسیدیم، این خیلی عائله های نیک داریم، فرزندهای صالح داریم، در زندگی شاههای خود را داریم. از پشت دعاهای پدرم، از پشت دعاهای مادرم، آنها از سر مهنتی حلال کردند، با مهنت‌های حلالشان ما را خواندند، خوراندند، پیشاندند، زحمت کشیدن و من حاضر فقط میخواهیم حضور و حلاوت ما را دیده گردند. امروز فرزندان عزیز بهروزکر، بگزادکر، شیرزادکر گفتند که اگر همین دنیا و از همه زن زیبا کیست، گفتن از ما پرسن. اگر ما سه ما یک جای میگوییم مادر ما هستند. مادر ما مادر مهنت کش، زحمت دیده و البته خاکسار و صمیمی هستند. برای مادر عزیزم، برای چشمه مهر و محبت من رسانید که ارزد به هر دو دنیا یک حرف نام مادر، ارزد به هر دو دنیا یک حرف نام مادر، بعد خدا و قرآن باشد مقام مادر. گر شاهم و وزیرم، سلطان یا امیرم، دنیا به دست گیرم، هستم غلام مادر. مادر مرا بیزاده است، مادر مرا بیزاده است، آغوش مهر کشاده است، شیری سفید داده است، خوش است نام مادر. صرفی حیاتی من شد، صرفی نشاطی من شد، صرفی نجاتی من شد، هر صبح و شام مادر. مادر عزیز، امروز روز خرسندی مبارک. اسدبابا امروز وزن زیبا را در خاندانتان مبارکباد میگوییم. خدا کند که در پیری و دولت پیری دیده همراهی مادر جان عزیز و زیارت کعبه الله ها رفت آمدن نصیب کند. سر فرزندها ما همیشه دعاگوی باشید. من از سه پسر عزیزتان دم پیری و عصای دستان لرزان شمایان باشند. زادروز مبارک، روزی خرسندی مبارک باشد. امروز آفتابخاله یک سیر میپرسیم، هر بار در روزهای خرسندی مهمان شویم. همه اسدبابا وقتای زمستان خنک و زادروزتان با گل پدرکه میکنن می نمی گلدسته لاله‌زار، اگر لاله هاش شکوفا باشد، اکوهای میرانکو. امروز برای شما گلهای خزان نمیگشتگی، گلهای همیشه شکوفان را تیار کردیم. از نام اسدبابا خودشان میسپارند. انام فرزند و مهمانان اگر قرصک زنان، اگر مرحبا گلهای دستی اسدبابا میتیم خودشان میسپارند. زادروز مبارک، مبارک باشد. از نام نبره ها گل ها رو میسپاریم، پیش پای قدمشان میگذاریم. دوباره مبارک باشد. البته امروز پدر مادر عزیز فرزندان نیت کرده، بهروزکر، بگزادکر، شیرزادکر نیت کردند که خداوند کریم بهر پدر مادر ما، بهر ارزنده ترین انسان های ما در دنیا فقط صحت سلامتی تیاد.
ما آنها را به زیارت کعبة الله فرستادن را در دل نیت کردیم. البته برایشان در روی دنیا از همه کتاب قیمت بهاترین که با نام کتاب قرآن است برایشان هدیه میسازیم. مرحمت کتاب را نوری دیده میکنیم. مبارک باشد. مبارک باشد. انگشترین طلا از نام فرزندان مبارک باشد. حاضر اتاقلا فرزندان کنیم هم صحبت شدیم. فرزندان گفتن که یک پرترت تیار کنیم. خونم با رسم پدر مادرم یک دلم برای ما یک پرترت زیبا تیار کنید که همه رمز عاشقی آنها را وصف سازد. برای اینجا پرترت تیار کردگی ما اصلا با چی فکر میکنیم؟ رسمایی کی باشد؟ لیلی و مجنون باشد می؟ فرهاد شیرین باشد می؟ تامر و زهرا باشد می؟ کی باشد؟ تایر زهرا باشد می کشویم. من پیش مهمانا با کلی کشویم کلی پیش مهمانا با رسمی که تیار کردیم. برحمد تایر زهرا می نمی؟ ها؟ تایر زهرا امروزه ما بگذار الان خیلی دم پیری و دولت پیری دیده همیشه یک جای پرسویتون برحمد عکسای جوانی شما را مبارک باشد. پش پش رو بگذاریتون برحمد. رحمت اصلا ما امروز شما شامستون هستید بر خاندان. شما کتابی پند و اندرس ها بابا جان دعاگویی که همه پنسه گفته فقط برای نبیره ها خدمت میکنه انسان. البته حاضر یکتا سرور این خاندان مادر جان عزیز تبریک میگویم. برحمت سلام علیکم مهمونای عزیز. هم باهاتون خوش اومدید به بالا. من این زنکر 63 ساله که پولی کرده ایلیم سر بالا چکار را صاف کرده. هم باهاتون دارم. هزار رحمت تشکر. حسن بابا چند سال شد همراه آفتاب خانه تویش نگش با؟ 81 سال بود. چند سال بشه؟ 41 سال. 41 سال پیش الان خیلی روز و الان خیلی شب و روز و تارتبوری هم خیلی انانان بود می نمی؟ تارت بریدگی بلیم اصلا تارت برید آمدگی امروز انمی تارت رو با میبریم یک جایی بگذار 120 ساله شده دو 120 سالگیاتون منم خیلی تارت ها رو بریدن نصیب کنم. مرحمت شیرینی هم پیش شما نزدیکتر بیاریم. پدر مادر فرزند ها که این ها نبیره ها هم ما یک جایی میستیم. بهروزکه بهزودکه شهرزودکه براوی کرین ها. مرحمت نزدیکتر میستیم تو شیرینی ها بریم کنی. مرحمت все быстрей, стали звезды на год взрослей, лик сорвался с календаря, но не стоит грустить зря, не зря в день рождения собираются все друзья, и чем больше друзей вокруг, тем моложе сердце стук. С днем рождения! Желаний исполнения и миллион ночей и дней. С днем рождения! Летят в окно, порой не всегда везло. Встречаем большой кино.
любых желаний исполнения и миллион ночных дней. С днем рождения, любви такого окружения и чумового настроения и самых преданных друзей. С днем рождения, успеха, радости, везения, любых желаний исполнения и миллион ночных дней. С днем рождения, любви до головокружения и чумового настроения и самых преданных друзей. С днем рождения, Бульвар! مبارک باشد، زادروز مبارک، روز خورسندی را مبارکباد میگوییم. بگذار در این خاندان همیشه مانند امروز روزهای خورسندی همیشه باشد. مبارک باشد. Представляю прекрасна, ты моя дуня, ты моя. Margoyta ister bir ister diye. Ay Margoyta da مبارک باشد. زادروز مبارک. کنیم بیروز تا برزودک نزدیکتر استیم. شهرزودک کنیم. اما ما یک تا نزدیکتر استیم. مرحبا. مرحبا. باید نزدیکتر. باید. بگذادک شهرزودک پیش شما نزدیکتر استیم. زادروز مبارک. روزی خورسندی را مبارکباد میگوییم. بهروزک امروز زادروزی مادر جشن پیغمبر سالیشان به تبشیرک تبریک میگوییم بهشتی خاندان را البته یک نکته از نام فرزندان مادر که فرزند را به دنیا میآورد آن را با شیر سفیدش به مایه میرساند و شب را تا صبح در سر گوهر الله میگوید البته ما نیت کرده اما در کار برای مادر عزیز حضرتان عروسان را تکلیف کنید خیر یک دفعه تبریک میاد مرحبا مرحبا avvalambor assalomu alaykum do'stlakoy shirin mehmonakoy azru nazdik omadی ham beqatun xush omade iloy men bimrom saddatman ulamakum kachi xusha pir shavan iloyim hech vaqt diga kasal nashavam هزار رحمت تشکر برای این کس با تبریک میگویم نبیره شما مرحبا السلام علیکم مهمانان عزیز من امروز دفترجنی مادر کلانم شده است مادر کلان صد بدره در دل چه نیت داره به نیتتان رسید هزار رحمت این اصلا باشد مهمانان عزیز وقت را نگیریم یک جای رقص و بازی کنیم خورسندی کنیم امروز شادیانه را با یک درجه اعلا گذرانیم مرحبا Assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar. Bugun hammamizga ma'lumki, Ovsinim Oftoboyni 63 yilligi, ya'ni payg'ambar yilliga yig'ilishib turibmiz. Shu fursatdan men foydalanib, Ovsinimga uzoq umr, baxt, saodat, kelgusi ishlarida yangi muvaffaqiyatlar tilayman. Iloyim Xayrog'om Asadboy bilan ikkovlari qo'yishib pir bo'lib, nevaralarini huzurlarida ko'rsin. Yana nevara chog'orsin, nevara kelinlarni ko'rsin. Hamma vaqt shu ko'rgan umrlar va shu xursandchilik bilan o'tsin. Sog' bo'lsin iloyim Ovsinim. Yuzga kirsin, yuz bilan yuzlashib yursin hamma vaqt. Xush kelibsizlar, rahmat e'tiborlaringiz. هزار رحمت السلام علیکم مهمانان خوش آمدید به همین حولی بهزاد. من امروز روز تولد اوسنم افتابور من میخواهم که از نوع اهل اوله مصطفی به همین ها وقتی سفید اوله پیری به دولت شوند حضوری برای چقه بینم همه وقت هم که روزکوی نگذاشتیم خوش پیر شوند
نیوره کلیم نیوره دو مدا بینم همه وقت هم که روزا کوی نگشته بزیم هزار رحمت تشکر. منم پیری خاندان اما جان هر نزدیکتر اسکم کنی؟ مرحمت. چون مهمونو من امروز در خونه مادر من روزی تولدی زنش شده دادن من همین فرصت استفاده برده اصلا حکم که زن شد تبریک میکنم ایران اینها کوشه پیر شود نه برای ایورهاشون خودشون جا با جا کنن برای چکوهاشون کتی یافتگی هم موهاتون ایران روزای نیک داره و هم برمی روزای نیک رسونن تینجی امونیت یا یورتمون تین شد رحمت تشکر. معلمه مرحمت. شیرین ترین لفظی که به آن انسان لب می‌گشاید این کلمه مادر است. زیباترین حرف زندگانی مادرم است. این ifade است کوچک ولی در خود آرزوی و تمنای زیاد، محبت و صمیمیت و همه آهنگ‌های روانبخش دل انسان را تجسم می‌نماید. به نورش گرچه این خورشید خاور فرا گیرد جهان را سراسر، نمی‌گردد به هیچ چیز این برابر به این پرقوتی با مهر مادر. عزیزان، من در اینجا کسی که سخن کرد به سخن‌های همین‌ها شریک هستم. من از نام همسیمپانم، از نام عائله خودم، از نام تمامی اهل مردم میرانکل همین دوگانه عزیزم را با این زاد روزش تبریک میگویم. بگذار دائم و صحت سلامت باشد، در سر فرزندان چون آفتاب درخشان باشد و نورهای گرم خود را در سر امین سه فرزند خود پاشیده گردد. دائما با همراه امین صدقه همراه پیرهای بدولت شوند، حضور فرزندهایشان را بینم، هیچگاه دلشان غم دیدهشان نم را نبینم. بدوانم میگویم که چو سعدی پیر گردی هم نبینی، چو سعدی پیر گردی هم نبینی، چو حافظ شاد باشی غم نبینی، چو سینا عاقل و فرخنده باشی، چو جامی بر دل و بردیده باشی. دائما در امین آغوش فرزندان صحت سلامت باشدگان عزیز. الها روزی بعد تو فقط امین فرگذارد. به دقتتان تشکرهای زیاد. امین خاندان پسرک عزیزم حسین جان میگویم که دائما صحت باش فرزند عزیزم، در خدمت خلق دائما کمر بسته در بابین خلق زبان دراز روز حضوری فرزندان اینی همین پدر و مادر حضوری فرزندان تورا بینن، حضوری تویا بینن، به درد و بیغم باشتن. برای دقتتان تشکرهای زیاد. رحمت. معلمه عزیز تشکر میگویم. البته مادرانی عزیز یک جای همراهی آفتاب خاله میرقصیم، خورسندی میکنیم. امروز شادیانه رو با یک درجه اعلا میگذارانیم. آفتاب خاله جشن زادروز مبارک همیشه مانند امروز خوش و خوشبخت باشید. مرحبا.
پیش کسی شرابی مرا پیش کسی گل نازی من بیا سروی نازی من بیا از همه سفته دلم دل نبازی من بیا گل نازی من بیا سروی نازی من بیا از همه سفته دلم دل نبازی من بیا Dedi balan soyaları cer başı Ben soyayı bir yetsile döfter başı İman morşalım al kazanım girdeki bir Beçare kese aşık döfter başı Beçare kese aşık döfter başı Gülü naziman diyor Servi naziman diyor Az namaz sıfır dilen Dille baziman diyor Gülü naziman diyor Servi naziman diyor Az namaz sıfır
بستی بستی دوباره بستی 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 دلم شکستی شکستی دلم شکستی بستی بستی دلم رو بستی رفتی رفتی شب و رفتی هیچی حالم رو هم بستی آه شکستی بستی بستی دلم رو بستی رفتی رفتی شب و رفتی هیچی حالم رو هم بستی آه شکستی من بیننده های عزیز، تماشابینان عزیز ما، امروز تبریکات ما در دهه میرانکول با آخر رسید. مادر عزیز خاندان آفتاب خاله را تبریک کردیم، در خاندان اسد بابا مهمان شدیم. آن لحظه های خرسندی را همراه شمایان به هم دیدیم. مانند هر روز و هر وقت با ما باشید، ما با شماییم. رحمت، تشکر، سلامت باشید. Keselmandi man, bolam keselmandi man, holi yomon mandi man, ado bo'laman. Jonu jahonim mening, gulu rayhonim mening, so'lib boryapman demang, tamom bo'laman. Gözlerimning nurisiz, siz qalbimning durisiz, olam aro mehrida onalar mashhurisiz. Siz bor hayot boshqacha, bunday yashash boshqacha.
siz duolar qilsangiz omad kular boshqacha. Onam kasalman demang, bolam kasalman demang, holi yomonman demang, ado bo'laman jonu jahonim mening. Har bir istagimning chorasini topgan, menga tosh otganga jonini otgan, dard cheksam yonimda mo'ltirab yotgan. Bu mening onam, bu mening onam. Har bir istagimning chorasini topgan, menga tosh otganga jonini otgan, dard cheksam yonimda mo'ltirab yotgan. Bu mening onam, bu mening onam. Qush tinsa tinmagan bedorim, bu shoh jonimga madorim, yalpizli lolali bahorim. Bu mening onam, bu mening onam. Unga dard tegadi, men yomon bo'lsam, keyin qanday yashar boshni eksam. Men bormanki mehr kutmas boshqadan. Bu mening onam, bu mening onam. Qush tinsa tinmagan bedorim, bu shoh jonimga madori, yalpizli lolali bahorim. Bu mening onam, bu mening onam. Molu davlatni topgaysan, ota onang topilmaydi. Keyin bunday noyob gavhar durdonang topilmaydi. Sening mehring ular ko'ngil to'rida saqlagaylar kim? Ulardan boshqa birovdan bu koshonang topilmaydi. Molu davlatni topgaysan, ota onang topilmaydi. Keyin bunday noyob gavhar durdonang topilmaydi.